طرز تهیه دوغ گازدار خانگی مثل دوغ آبعلی بسیار خوش‌طعم. مواد لازم: ماست معمولی نیم کیلو، آب معمولی 1 لیتر، نمکی قاشق غذاخوری، قند 2 حبه. ابتدا ماست رو در ظرفی ریخته نمک رو به ماست اضافه کنید. 1 لیتر آب معمولی رو به ماست اضافه کرده و با همزن دستی مواد رو کاملا مخلوط کنید. سپس یک شیشه پلاستیکی 1.5 لیتری رو تهیه کنید. سر شیشه قیف بذارید و ماست مخلوط شده با آب رو داخل شیشه بریزید. سپس 2 حبه قند رو داخل شیشه بندازید. در شیشه رو کاملا محکم ببندید و برای مدت 15 دقیقه شیشه رو کاملا تکون بدید. سپس شیشه دوغ رو برای 2 هفته در فضای بیرون، ترجیحاً اگر آفتاب هست در آفتاب و یا اگر آفتاب ندارید حتما در جای گرم باشه تا بمونه. هر چند وقت یک بار، هر یه روز یک بار شیشه دوغ رو برداشته و کاملا مخلوط کنید و هم بزنید و دوباره در فضای بیرون قرار بدید. بعد از حدود 10 روز دوغ گازدار کاملا آماده هستش. دوستان، این دوغ بسیار گازش زیاد هستش و زمانی که میخواین در شیشه رو باز کنید مواظب باشید چون گاز بسیار زیادی ازش خارج میشه. من قبلا در این شیشه رو باز کردم ولی این برای بار دوم هستش که در شیشه رو باز میکنم و شما میتونید ببینید که حتی برای بار دوم هم چقدر گاز از دوغ خارج میشه. این دوغ فوق‌العاده خوشمزه هستش و با نعنا خشک به صورت خنک میتونید سرو بکنید و از مزهش بسیار بسیار لذت ببرید.